سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان براتون این هفته این لباس زنانه رو آماده کردم که مناسب فصل بهار هستش و از کلاف آلیزه دیوا استفاده کردم. 4 تا کلاف از این ها استفاده شده، اما 4 تا کلاف به طور کامل استفاده نشده. دوستان ببینید اینقدرش باقی مونده که براتون در پایان ویدیو توضیح دادم که چطور میتونید برای سایز بزرگتر هم ببافید. این لباس رو من برای خودم بافتم و به این صورت اندازه گیری کردم. چند تا از اینها رو بافتم، اتو کردم و بعد اندازه گیری ها رو شروع کردم که در ویدیو براتون توضیح دادم. دوستان ببینید این لباس حتما باید اتو بشه. من الان ببینید این رو اتو کردم، به این صورت هستش. به این صورت خیلی لخت میشه، خودش رو میندازه و بسیار زیبا میشه. ولی کلا این نخ‌ها نخ‌هایی هستن، کلاف‌ها کلاف‌هایی هستن که بعد از اینکه بافتید حتما باید اتو بکنید. ببینید بسیار بافت زیبایی هستش. من که خیلی لذت بردم از بافتش، هم راحت هم زیبا و شما هم میتونید ببافید و لذت ببرید. دوستان ببینید باید حتما ببافید و این رو اینطوری لمس بکنید تا زیباییش رو ببینید. خب دوستان امیدوارم که شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این بولیز من از کلاف آلیز دیوا استفاده کردم. 3 تا کلاف که خریده بودم دوستان، یک مقدارش هم اضافه اومده، انقدر اضافه اومده. بعد شماره رنگ این کلاف 326 هستش، 100 گرمی هستش این کلاف ها و 350 متر هستش. ببینید باید 2 تا از اینا ببافیم برای این لباس که الان این اتو نشده هستش. ببینید اتو نشده به این شکل هستش و الان سانت میزنم براتون. تقریبا 40 سانته وقتی که اتو نکردید. الان من اتو شده این رو هم بهتون نشون میدم که چقدر فرق میکنه. الان من این رو اتو کردم دوستان، ببینید به این شکل در میاد وقتی که اتو میکنیم. این نخهای آلیز دیوا نخهایی هستش که کلافهایی هستش که حتما باید اتو بشه وقتی که لباس رو میبافیم. ببینید به چه شکلی در میاد، خودش رو میندازه، لخت میشه و باز میشه. به خاطر همین وقتی که شما میخواید ببافید باید ابتدا اندازه گیری بکنید. حالا من مدل رو که براتون توضیح میدم، شما باید بیاید 4 تا از این لوزی ها رو 1 2 3 4 تا لوزی ها رو ببافید. مثلا انقدر اندازه 1.5 از این لوزی ها رو ببافید و بعد این رو خوب اتو بکنید. ببین وقتی که اتو میکنید به این شکل باز میشه. این ببینید که وقتی که اتو کردید چقدر میشه و بعد اندازه بگیرید. بعد از اتو رو اندازه بگیرید که اتو کردنش رو هم من براتون یاد میدم که چطور باید اینها رو اتو بکنید. الان من مدل رو براتون توضیح میدم. خب ببینید برای این لباسی که من بافتم باید 14 تا از این لوزی ها رو داشته باشیم. ببینید 1 2 به این صورت میشمارم، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا لوزی رو انداختم و 9 تا و نصفی رو به این صورت بافتم. از قلاب شماره 2.5 میلیمتر من استفاده کردم. اگر شما بخواید که مثلا گشادتر باشه لباستون از قلاب شماره 3 استفاده بکنید. ببینید برای زنجیره زدن یه نکته رو باید توجه بکنید که خیلی سفت نباید ببافید. اگر سفت ببافید اتو هم بکنید این لباس خیلی باز نمیشه. ببینید به این صورت زنجیره ها رو بزنید، زیاد زنجیره بزنید. مثلا برای 14 تا تقریبا 210 تا زنجیره بزنید. اگر اضافه اومد در انتها اضافه ها رو میتونید بشکافید و از اون نخ برای دوختش استفاده بکنید یا برای مثلا میتونید بچینید. حتی فقط نباید کم سر بندازید چون که ممکنه مثلا یه دونه این طرف اون طرف بشه بعد کم بیارید.
زیاد باشه بهتر هستش. الان من 4 تا از این لوزی ها رو بافتش رو بهتون نشون میدم، اما شما 210 تا زنجیره بزنید و باید 14 تا لوزی ببافید. من با 4 تا براتون شروع میکنم. پس به این صورت نباید سفت بکنید زنجیره هاتون رو. ببینید به این شکل باید در بیاد، یه فضای خالی توش باشه. من این زنجیره رو یه مقداری میزنم و بعد بافت رو با هم شروع میکنیم. دوستان قبل از اینکه بافت رو با هم شروع بکنیم، من یک توضیحی در مورد این مدل میدم که شما بهتر بتونید اون رو یاد بگیرید و ببافید. ببینید زنجیره هایی که وسط این لوزی ها هست به این صورت شروع میشه. ببینید اولش با یک زنجیره هست، بین این دوتا پای بلندای ستایی یک زنجیره هست و بعد یک تبدیل میشه به 3 تا زنجیره تو رج بعد، 3 میشه 5 تا رج بعد، میشه 7 تا و 8 تا. یعنی به صورت 1 3 5 7 8 هستش کل این بافت. بعد این سمتش بغلش که بین دوتا لوزی ها فاصله هستش با 8 تا زنجیره اینجا شروع میشه. 8 میشه 7 میشه 5 3 و 1. یعنی دقیقاً برعکس هستش. یعنی وقتی که زنجیره ها کمه به سمت زیاد شدن میره، میشه 1 3 5 7 8. وقتی که زنجیره این سمت زیاد هست به سمت کم شدن میره، یعنی 8 میشه 7 5 3 1. که من شکلش رو ببینید به این صورت براتون درست کردم. اولش بین این دوتا پای بلندای ستایی یک زنجیره هست، بعد میشه 3 تا، بعد میشه 5 تا 7 تا 8 تا. این تناسب رو باید حفظ کنید. بعد بغلش برعکس این هستش، از زیاد به سمت کم میره به این صورت. من یه تعداد زنجیره زدم. این نخ ها ببینید یه کمی سر میخوره تو دست. بهتر هستش که دور انگشت کوچیک این رو بپیچید و بعد دور انگشت اشارتون و بعد این زنجیره ها رو اینطوری تو دستتون بگیرید و بعد شروع بکنید. ببینید انگشتتون رو روی این دونه زنجیره آخر بذارید و 3 تا زنجیره دیگه بزنید. 1 2 3. الان من با 4 تا از لوزی ها شروع میکنم بافت رو براتون توضیح میدم، ولی کلا شما باید 14 تا بندازید اگر این اندازه‌ای که من برای شما دارم میبافم همین اندازه رو بخواید. خب 3 تا زنجیره زدم. بعد نخ رو دور قلاب میپیچم، داخل زنجیره 4 میکنم. زنجیره 4 اینجاست. ببینید وارد زنجیره 4 کردم و بعد پای بلند ستایی رو به این صورت میبافم. یک دونه از این زنجیره 4 میکشم بیرون، بعد این رو یک بار میبافم. این دونه‌ای که کشیدم بیرون رو یک بار میبافم و بعد این دوتا دونه رو با هم میگیرم اینطوری و بعد این دوتا رو هم با هم. کل بافتمون رو باید این شکلی ببافید، یعنی این پای بلندای ستایی رو این شکلی میبافن. خب الان ببینید ما 2 تا اینجا داریم، 1 2 تا پای بلند داریم. خب ما گفتیم که اول باید یک زنجیره پایین باشه، بالا میشه 3 تا زنجیره. خب من یک زنجیره اینجا رها میکنم. این زنجیره ببین این که توش بافتیم هیچی، این زنجیره رو رها میکنم. تو زنجیره بعدی باید بزنم دیگه. خب 3 تا زنجیره اینجا میزنم، 2 تا 3 تا. قسمت پایین یک دونه رها میکنم تو بعدی اینجا و پای بلند ستاییم رو همونطوری که براتون توضیح دادم میبافیم. سفت هم نبافید دوستان، اگر سفت ببافید وقتی اتو بکنید باز نمیشه. خب بعد دوباره این نخ رو روی قلاب میزنم و زنجیره کنارش میبافم از زنجیره کنارش. الان اولین تکه مدلمون رو بافتیم، این رو بافتیم. باید ما 14 تا از اینا داشته باشیم که من 4 تاش رو براتون توضیح میدم. خب الان این قسمت باید 8 تا زنجیره داشته باشیم، قسمت بالا 7 تا زنجیره.
خب 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم و قسمت پایین باید 8 تا زنجیره بشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و تو نهمی اینجا میشه. میام پایه بلند ستاییمو میزنم، این رو اینطوری میبافم، بعد این دوتا رو با هم میبافم، بعدم این دوتا رو. خب بعد این قسمت رو داریم میبافیم دیگه. 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 ببخشید هنوز یه دونه پایه بلند دیگر رو باید میزدم. اینا دوتایی هستش، دوتا کنار هم. پس میام توی زنجیره بغل دستش یه دونه دیگه پایه بلند ستاییمو میزنم، به این صورت میبافم و بعد بینش 3 تا زنجیره هست، 1 2 3. پایین یه زنجیره رو رها میکنم توی زنجیره بعدی، رو میبافم اینطوری. خب اینا دوتایی هستش، توی زنجیره بغل دستش یه پایه بلند ستایی میزنم. تا انتها به همین صورت هست دوستان. ببینید الان یک دونه اینطوری درست کردم، این دومی هستش. خب دوباره اینجا الان ببینید این قسمت رو بافتم، رسیدم دوباره به اینجا. 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 7 تا زنجیره میزنم و از قسمت پایین 8 تا زنجیره رها میکنم. این زنجیر آخری که زدیم که حساب نمی کنم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 توی نهمی باید بزنید، اینجا میشه. یه دونه میبافم، این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم. خب باید یه دونه کناره این بزنم، مثل همین قبلیه دوستان که براتون توضیح دادم. بین این دوتا باید 3 تا زنجیره باشه، 1 2 3. بعد این قسمت پایین یک زنجیره رها میکنم تو زنجیره بعدی، دوتا با هم، یه دونه کنارش میزنم زنجیره بغلیش. خب الان 3 تا شد مدلمون، 1 2 3. من یک دونه دیگه میبافم و بعد برگشتش رو توضیح میدم. خب این رو هم بافتیم، الان 7 تا زنجیره باید بزنیم، 1 2 3 4 5 6 7. خب 7 تا زنجیره، اینجا باید 8 تا زنجیره بشمارم، 1 2 3 4 5 6 7 8 توی نهمی، اینجا میشه. فقط رج اول به این صورته که هی بعد اینطوری بشمارید، رج های بعد آسون تر هست دوستان. خب دوباره یک دونه بغلش میزنم، پای بلند ستاییمو، بینشون 3 زنجیره هست، 1 2 3. و بعد یک دونه زنجیره رها میکنم توی بعدی. بعد یه دونه دیگه پای بلند کنارمون میزنم. الان 4 تا رو من زدم. شما به این صورت باید ببافید تا اینا 14 تا بشه. من الان با این 4 تا براتون توضیح میدم. خب فرض میکنید که 14می رو زدید، به آخر رسیدید. ببینید اگر زنجیرتون هم زیاد اومد به همین صورت بذارید آزاد باشه، در انتها این شکافته میشه و میتونید برای دوخت ازش استفاده بکنید. خب وقتی که به پایان رسیدید، به پایان رجتون رسیدید، 3 تا زنجیره میزنید. 3 تا زنجیره میزنید، برمیگردید. خب برمیگردید. الان اینجا ببینید ما الان این رج رو بافتیم دیگه. یک دونه زنجیره، 8 تا زنجیره، بالاش 3 تا زنجیره بود، 7 تا.
الان ما رسیدیم به اینجا که 5 تایی هستش. خب 3 تا زنجیره رو زدیم، برگشتیم، نخ رو دور قلاب میپیچیم. اینجا ببینید این پای بلند 3 تایی که این زیر هست به این صورت بگیرید، ببافید، نخ رو بکشید بیرون، ببینید به این صورت بگیرید، یک بار این رو ببافید، این دوتا رو با هم، این دوتا رو با هم، به این صورت بافته میشه. ببینید اینجا 1 زنجیره بود، رج بعد شد 3 تا زنجیره، بعد الان میشه 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 تا زنجیره و بعد دوباره اینا رو مثل همین قبل که توضیح دادم میبافید، این بافته میشه، بافته میشه، این دوتا با هم، دوباره این یه دونه پای بلند رو هم به همین صورت میبافید، این دوتا با هم به این شکل در میاد بافتمون. خب الان رسیدیم به اینجا 8 تا زنجیره بود، بعد رج شده بود 7 تا، الان میشه چند؟ 5 تا. یعنی این رج کلا 5 تایی هست دوستان. 1 2 3 4 5. نیازی نداره بشمارید، همش 5 تایی هستش توی این رج. اینا رو به همون صورت میبافیم. ببینید فقط حواسم باشه اینجا رو یه موقع پیچ نخوره. من یه بار دیگه این رو میبافم. این رج اول حواستون باشه اینطوری صاف باشه. خب 5 تا زنجیره زدیم، این رو میبافم. و بعد پای بلند 3 تایی بعدی رو میبافم، به این صورت در میاد. دوباره 5 تا زنجیره میزنم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا و بعد دوباره اینا رو میبافم. پس تو یک رج زنجیره هامون تماما 5 تایی میشه، حواستون باشه. دوباره 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. دوباره 5 تا زنجیره، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. دوباره این پای بلندا رو میبافم. اینجا 5 تا میزنم، 1 2 3 4 5. خب این قسمت آخر رو هم به همون شکل میبافیم. دوباره این قسمت رو هم 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5. ببینید قسمت آخر رو، این دوتا پای بلندا رو ببینید به این صورت هستش. اینم دقیقا مثل همون قبلی ها، طوری یه دونه رو میبافیم. آخرین پای بلند 3 تایی که میخوایم بزنیم به صورت ساده این رو قلاب رو وارد میکنیم به این صورت، ببینید به این صورت میبافیم و بعد 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم، 1 2 3 تا زنجیره میزنیم، ببینید برمیگردیم. الان رسیدیم قسمت پشت کار. ببینید قسمت پشت به این صورت در میادش که من الان بهتون اینجا هم نشون میدم. ببینید
این قسمت روی کار هست به این صورت در میاد. قسمت پشت ببینید به این شکل هستش. خب الان ما قسمت پشت هستیم. قسمت پشت رو باید به این صورتی که براتون توضیح میدم ببافید. خب 3 تا زنجیره زدیم، برگشتیم. خب برگشتیم، نخ رو دور قلاب بپیچید. بعد قلاب رو ببینید، این قسمت رو ببینید 2 تا پایه بلند هست. قلاب رو به این صورت باید وارد کنید، ببافید. ببینید چون قسمت پشت هست، قسمت پشت رو باید به این صورت قلاب رو بگیرید، وارد کنید و بعد ببافید. خب پس قسمت پشت به این صورت بافته میشه. اینجا 1 زنجیره بود، شد 3 تا، 5 تا، داره به سمت زیاد شدن میره. اینجا 5 تا، بعد 7 تا بشه. 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره میزنیم و بعد ببینید قلاب رو اینطوری میگیرم. یه بار دیگه نشون میدم. قلاب رو ببینید به این صورت بزنید و ببافید. بافتمون تغییر نمیکنه، بافت به همون صورت هستش، فقط طریقه وارد کردن قلاب در قسمت پشت متفاوت هستش. خب الان اینجا 8 7 5 داره به سمت کم شدن میره، باید 3 تا بزنید. اینو یکم که ببافید دیگه ملکی ذهنتون میشه، اصلا نیازی نیست که بشمارید، نگاه که کنید متوجه میشید که باید چه کار کنید. من الان اینجا رو آروم براتون توضیح میدم، هی میشمارم چون که تازه دارید یاد میگیرید، به خاطر این. پس قلاب رو به این صورت وارد میکنیم، میبافیم. اینجا الان چند تایی میشه؟ 1 3 5 7. 1 2 3 4 5 6 7. دو تا رو با هم میگیریم، 2 تا هم با هم. دوباره این یکی رو میبافم، پای بلند رو. خب اینجا 7 تایی بود، این طرف 3 تایی. 1 2 3. این 3 تایی، این سمت میشه 7 تایی. 1 2 3 4 5 6 7. اینجا میشه 3 تا زنجیره. قسمت انتهایی به همین شکل هستش دوستان، هیچ فرقی نداره. خب الان اینجا 3 تا زنجیره زدیم، اینجا باید 7 تا بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره که زدیم، این قسمت آخر رو ببینید به این صورت نگه دارید و بعد دقیقا مثل همون قسمت ها دونه رو در بیارید و ببافید. و بعد قسمت آخر رو به صورت ساده ببافید.
بعد 3 تا زنجیره بزنید و برگردید. ببینید بافتمون الان داره خودشو نشون میده به این صورت. خب بعضی از دوستان ممکنه که مثلا شلتر از من ببافن، خب بافتشون بزرگتر میشه. بعضیا ممکنه یه خورده تنگتر ببافن، یعنی سفت‌تر ببافن، خب بافتشون تنگ میشه. به خاطر همین توی بافتنی چون دست با دست فرق داره نمیشه اندازه دقیق بگم. به خاطر همین شما اول این 4 تا رو ببافید و بعد اتو بکنید، ببینید که مثلا چقدر میشه وقتی که اتو کردید و بعد اندازه گیری کنید برای خودتون. خب حالا این رج 3 تا زنجیر زدم، برگشتم. الان رج روی لباس هستیم. ببینید رج روی لباس گفتیم به این شکل بافته میشه. خب الان ببینید 1 3 5 7 بعد از 7 میشه 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. دیگه من اینو 9 تایی زنجیره نزدم، همون 8 که بزنید کافی هستش. به این صورت این رو میبافیم. خب الان رسیدیم به اینجا. ببینید 8 7 5 3 بعد میشه 1. یعنی ببینید این قسمت اینطوری به هم دیگه نزدیک میشه. پس من 1 زنجیره میزنم 8 1، یعنی دقیقا مثل همین رج اولی که شروع کردیم که اینجا با 1 زنجیره بعد 8 تا زنجیره. حالا اینجا ابتدای کار میشه 8 تا زنجیره، یه دونه زنجیره. خب یه دونه زنجیره زدم به این صورت. یه بار دیگه انجام میدم. 1 زنجیره زدم، یه دونه اینو میبافم، این دوتا با هم، این دوتا با هم. بعد دوباره خب الان دوباره 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8. اینا رو میبافم. ببینید بعد الان اینجا 1 زنجیره میزنم، اینجا دیگه اینا به هم وصل میشه. به این شکل در میاد. بعد 8 تا زنجیره 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا زنجیر. یه دونه پایه بلند رو فراموش کردم. بعد حواستون جمع باشه دوست. حواستون باشه یه موقع فراموش نکنید. ببینید به این شکل در میاد. خب الان 8 تا زنجیره میزنم 2 3 4 5 6 7 8. بعد اینا رو میبافم. این رو هم میبافم. خب اینجا 1 زنجیره میزنم، این پایه بلند رو هم میبافم. ببینید اینجا یه دونه زنجیره زدم، اینجا میشه 8 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8. قسمت پایانی رو هم میبافم. بعد 3 تا زنجیره میزنم و بعد برمیگردم.
به همین شکل هستش دوستان. ببینید الان دوباره اینجا قسمت پشت کار هست، همون مدلی که قلاب رو گفتم باید انجام بدید. 3 تا زنجیره زدم. ببینید قلاب رو، این دوتا پای بلنده رو، قلاب رو از اینجا میگیرید، وارد میکنید و میبافید. خب اینجا دوباره، اینجا الان 8 تا زنجیره هست، باید کم بشه. وقتی به 8 رسید دوباره کم میشه. 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا زنجیره میزنم و بعد بافتم رو ادامه میدم. فقط حواستون باشه پشت کار باید به این صورت قلاب رو وارد کنید. خب اینجا ببینید 1 زنجیره هست، تبدیل میشه به 3 تا زنجیره. یعنی وقتی زنجیره کمه باید رو به زیاد شدن بره، وقتی زیاده رو به کم شدن میره. کل بافت به همین صورت بافته میشه دوستان. خب الان اینجا 3 تا زنجیره زدم، اینجا 7 تا. 2 3 4 5 6 7. ببینید زیرش 8 تا زنجیره هست. من 7 تا زنجیره زدم و بافتم. خب اینجا ببینید 1 زنجیره تبدیل میشه به 3 تا زنجیره. اینجا دیگه تکرار هست. رج بعدم من میگم بهتون، ولی دیگه کل بافت به این صورت هستش و هی تکرار میشه تا به اندازه دلخواهمون در بیاد. شما میتونید این لباس رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید ببافید. خب الان اینجا 3 تا زنجیره زدم، پای بلند رو بافتم، 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7. اینجا 3 تا. 1 2 3. ببینید 3 تا زنجیره زدم، زیرش یکی هست. خب الان اینجا 7 تا میزنم. 2 3 4 5 6 7. سه تا زنجیره میزنم، برمیگردم. 1 2 3. خب الان اینجا رجی هستش که کل زنجیره ها 5 تایی میشن. ببینید اینجا 8 تا بود شد 7 تا، الان میشه 5 تا. اینجا 1 بود 3 5. تو این رج کل زنجیره ها 5 تایی هستش. ببینید هی به این صورت هستش. اینجا بسته میشه، دوباره اینجا باز میشه، اینا بسته میشن، همینطور به این شکل در میادش. ببینید دوستان به این صورت هستش. الان اینجا مثلا بسته شده، اینجا باز میشه، دوباره اینجا ببینید اینجا بسته میشه، اینجا داره باز میشه، اینجا بسته میشه. به این صورت مدلمون در میادش. الان اینجا زنجیره ها کلا 5 تایی میشه. رج نمای روی لباس هست، به این صورت باید قلاب رو وارد بکنیم. 5 تا زنجیره بزنیم. 1 2 3 4 5 و بعد اینا رو ببافیم. دوباره 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5
دوباره 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. به همین صورت دوستان بافته میشه. فکر میکنم دیگه کافی باشه چون تکرار هستش. این رو هم میتونید یه عکس بگیرید ازش که تعداد زنجیره ها چه شکلی هستش و چند تایی بالا میده. کل بافت از همینا تشکیل شده، کل لباس. و برای حلقه آستین و یقه هم کار خاصی نمیخواد بکنید، فقط ما این رو میبافیم به اندازه‌ای که بخوایم و بعد دونه آخر رو هم به این صورت در میاریم، نخش رو میچینیم و بافتمون تمام میشه. فقط اینکه باید اتو کردنش رو براتون توضیح بدم. دوستان الان طریقه اتو کردن رو براتون توضیح میدم که باید اتو بخار بکنیدش. ببینید به این صورت ابتدای کار، ببینید اتو رو به همین صورت باید روش و ابتدای کار رو با دستتون به این صورت بکنید که این مدلش به سمت رو بیاد. بعد گهگداری هم به این صورت بخار بدید. یک بار باید سمت رو به این صورت اتو بکنید و یک بار سمت پشت لباس رو. بعد حالا قسمت پشت لباس رو هم باید چندین دفعه اتو بکنید دوستان تا باز بشه. الان من رو میز اتو نیستش اینجا، یکم کار سخته، ولی شما روی میز اتو بذارید و همه قسمت ها رو اتو کنید. و بعد دوباره الان قسمت رو اصلا نترسید، وقتی اتو میکنید هیچ اتفاقی نمیافته. این کامواش به همین صورت هستش، حتما باید اتو بشه. بعد حالا توی این مرحله کلا میتونید به این صورت با دستتون دوباره ببینید، حالا با دستتون هی این رو به این شکل
ببینید داره باز میشه. حواستون باشه که همه قسمت ها رو یک نواخت اتو بکنید. با دستتون ببین به همین صورت که اتو بکنید این باز میشه دوستان. نحوه اتو کردنش به این صورت هستش. دوستان وقتی که این لباس رو بافتش رو شروع کردیم و بدون اتو اندازه گیری کرده بودیم 40 سانتی متر بود، اما وقتی که اتو کردیم دوستان 50 و ببینید از این قسمت 55 سانتی متر هستش. اینجا جا نمیشه. 55 سانتی متر شده. شما پس باید یک تعداد سر بندازید، زنجیره بزنید، مثلا 3 تا یا 4 تا از اینا رو ببافید، بعد اینو خوب اتو بکنید، بعد اندازه گیری بکنید که ببینید برای مثلا اندازه بدن خودتون چند تا از این لوزی ها رو باید داشته باشید. من الان مثلا اینجا 14 تا لوزی انداختم بافتم و اگر از این قسمت بشمارم، از این قسمت لوزی ها به این سمت 9 تا و نصفی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا و نصفی از این لوزی ها رو به این صورت بافتم و شما میتونید برای این قسمتش ببینید برای آستین من برای آستین 17 سانتی متر کنار گذاشتم برای آستین و بعد 10 تا از این لوزی ها رو من زنجیره زدم و به اندازه 10 تا از این لوزی ها بافتم. ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا 10 تا از این losey ها رو به این صورت بافتم و بعد یه چند سانتی این دیگه بستگی به خودتون داره. من الان اینجا مثلا یه 7 سانت بافتم، به اندازه 1.5 از این losey ها رو بافتم و بعد این قسمت دوختم. ببینید دوستان، برای دوختش این رو باید کنار هم بذارید، لبه ها رو ببینید به این صورت هستش و خیلی از لبه به این صورت باید بدوزید. دوختش آسون هستش ولی باید با دقت بدوزید که خیلی از لبه باشه. حالا شما این آستین رو میتونید بلندتر هم ببافید. مثلا من الان 1.5 از این لوزی ها رو بافتم، شما میتونید 2 تا 3 تا از این لوزی ها رو ببافید. بعد برای یقه هم که کار خاصی انجام نمیدیم، فقط برای قسمت سرشونه ببینید به اندازه 12-13 سانت برای سرشونه من کنار گذاشتم و بعد این آستین رو هم دقیقا مثل همون آستین بافتم، اتو کردم و این قسمت دوختم. امیدوارم که دوستان از بافت این لباس خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید و اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید، با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید. شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.